در میان جاهای دیدنی اصفهان، 33 پل رو میتونیم یکی از مهمترین بدونیم. پل تاریخی که امروز پایه‌هاش در حال تخریبه و زاینده رودش رو از دست داده، اما هنوز زیبا شگفت‌انگیزه. همراه من باشین تا بریم این پل زیبا رو با هم دیگه ببینیم. بر اساس نظر کارشناسان زمینشناسی، پایه و فونداسیون 33 پل به گونه‌ای طراحی شده که استحکام اون تنها در رطوبته و خشکی ادامه دار رودخانه در دراز مدت امکان خطر برای این پل رو بسیار فراوان میکنه. این پل اکنون با ترک‌های زیادی پوشونده شده است.
پوشیده، قشنگ‌تری شلواری تنگ شده که قبلا باش می‌پوشیدم. مثلا سبز بزنم. دلم میخواد به اصفهان برگردم. زیرپایه و طاق‌های سیاه‌سپل در طول سال‌های گذشته یکی از مکان‌هایی است که به یاد ماندنی‌ترین صداهای مردم این شهر را به گوش جان شنیده است. از غروب تا پاس از شب، دورهمی‌های مردم محلی زیر پایه‌های سیاه‌سپل و آواز خواندن آنها این مکان را به یکی از جاذبه‌های اصفهان تبدیل کرده.